امشب در 24 سرنوشت جمهوری اسلامی موضوع نشست ویژه در کاخ سفید. وزیر خارجه آمریکا میگه تندروهای آخر و زمانی در تهران مانع دستیابی به توافقند. تشدید اختلافات سیاسی در ایران با خودداری نزدیکان جلیلی از امضای بیانیه حمایت از هیئت مذاکره کننده. 261 نماینده مجلس میگن دشمن به دنبال شکاف در جمع کارگزاران نظامه. و لغو تابعیت 69 نفر در بحرین به اتهام حمایت از حملات ایران. منامه میگه اونها و خانواده هاشون باید از کشور برن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با ادامه آتش‌بس میان تهران و واشنگتن، رئیس جمهوری آمریکا در اتاق وضعیت کاخ سفید با تیم امنیت ملی و سیاست خارجی درباره بنبست مذاکرات و گزینه‌های پیش رو تصمیم گیری می‌کنه. به گفته 3 مقام آمریکایی به وبسایت آکسیوس، محور نشست بررسی روند متوقف شده گفتگوهاست. در همین حال بنابر گزارش‌ها جمهوری اسلامی از طریق میانجی‌ها پیشنهاد داده در گام نخست با باز شدن تنگه هرمز محاصره دریایی متوقف و بعد مذاکرات هسته‌ای آغاز بشه. ساعتی پیش هم مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا گفت قدرت نهایی در ایران به گفته او در دست تندروهای آخر و زمانیه و اونها مانع اصلی توافقن. همکارم سمیرا قرایی از خود کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، بعد از یک آخر هفته پرماجرا، حالا آقای ترامپ خود هفته رو با روزی بسیار پرکار شروع میکنه. از یه طرف پادشاه بریتانیا داره به آمریکا میاد، از طرف دیگه به اتاق وضعیت رفته برای بررسی وضعیت ایران. و زودتر از اون چیزی که انتظار داشتیم جلسه اتاق بحران با اعضای شورای عالی امنیت ملی رو برگزار کرده. انتظار میرفت که یا ساعت 1:30 به وقت ما باشه، 1 ساعت پیش، یا ساعت 5:30، ولی ساعت 1 خانم لویت آمد کنفرانس خبری گذاشت که اون هم از پیش اعلام نشده بود و انتظار ما نداشتیم دیگه این هفته خانم لویت بخواد با توجه به وضعیت زایمانی که داره بخواد کنفرانس خبری بگذاره، ولی آمد و گفت که جلسه تشکیل شده یا اینکه الان هم همچنان در حال برگزاری هست. گفت من دیگه داشتم خودم رو آماده می‌کردم برای این کنفرانس و نمیدونم جلسه رو تمام کردن یا نه، و در اون جلسه پیشنهاد جمهوری اسلامی رو بررسی کردن. کدام پیشنهاد؟ این که در روزهای شنبه و یکشنبه ما شنیدیم راجع به شنبه میدونیم که آقای ترامپ سفر فرستاده‌های خودش آقایان ویتکوف و کوشنر رو لغو کرد. گفت که 18 ساعت برای چی بعد اینها سوار هواپیما بشن برند؟ اگر که قرار تحولی اتفاق بیفته، پیشرفتی باشه، جمهوری اسلامی تلفن ما رو داره زنگ بزنه. از طریق تلفن همین مسائل رو میشه حل کرد. یک شنبه خبر آمد که جمهوری اسلامی 3 فاز رو پیشنهاد داده. فاز اول ایالات متحده بیاد این ضمانت رو بده که دیگه حملات رو ادامه نخواهد داد، جنگ رو به کل تمام بکنن. این که اجرایی شد برن در فاز دوم که بحث تنگه هرمز هست و در فاز سوم بپردازن به بحث هسته‌ای. این پیشنهاد رو آوردن اینجا، صبح در جلسه شورای عالی امنیت ملی بررسی کردن. بریم بخشایی که خانم لویت راجع به این جلسه صحبت میکنه رو فرداد با هم بشنویم. پیشنهاد ایران برای بازگشایی تنگه هرمز در جلسه امروز رئیس جمهور و تیم امنیت ملی مطرح شده. نمیخوام جلوتر از رئیس جمهور یا تیمش حرف بزنم. فقط اینو دوباره تاکید میکنم که خط قرمزهای رئیس جمهور درباره ایران کاملا مشخصه، هم برای مردم امریکا هم برای خود ایران. خانم لویت میگه که قرار هست آقای ترامپ به زودی راجع به پیشنهادات جمهوری اسلامی و اینکه اینها چه فکری میکنن صحبت بکنه. قرار هست که 2 ساعت دیگه حد اکثر پادشاه بریتانیای کبیر به اینجا بیاد. اولین سفر رسمی است که او داره انجام میده در زمانی که آقای ترامپ دومین دور از ریاست جمهوری خودش رو آغاز کرده و با آمدن او وقتی که اینجا در وست وینگ بنشینند آقای ترامپ با پادشاه چارلز، اونجا راجع به این پیشنهاد ما انتظار داریم صحبت بکنه در حضور خبرنگاران و خانم لویت هم الان داره به اون اشاره میکنه. ما هیچ جور صفتی رو الان نمیتونیم نسبت بدیم به اینکه آقای ترامپ راجع به پیشنهادات جمهوری اسلامی چه فکر میکنه، ولی آقای روبیو وزیر خارجه که بخشی از اون تیم شورای عالی امنیت ملی هم هست، امروز با تلویزیون فاکس یک گفتگویی را انجام داد فرداد. اونجا راجع به تنگه هرمز مشخصا گفت که جمهوری اسلامی برای ما پذیرفته
پذیرفته نیست که بخواد کنترل تنگ هرمز رو به دست بگیره و اینو نرمال بکنه. یعنی عادی سازی این که الان تنگ دست جمهوری اسلامیه یا نقشی خواهد داشت تلاش جمهوری اسلامی برای این عادی سازی، هیچ کدام از اینها برای ایالات متحده پذیرفتنی نیست. آقای روبیو در بخش دیگر گفت که اینها جدی اند. در مذاکره پیشنهاداتی که دادم به نظر میرسه که جدی باشند. اون پیشنهاداتی که بهش اشاره کردم رو ما از طریق رسانه ها میدونیم، اینها چیزهای رسمی نیست. منابع آگاه گفتن که جمهوری اسلامی اونها رو پیشنهاد داده. حالا آقای روبیو میگه که اون چیزی که ما دریافت کردیم نشان از جدیت جمهوری اسلامی داره. مهمترین مانعی که آقای روبیو میبینه در راه رسیدن به یک توافق این بحث تندروها در داخل ایران هست. آقای روبیو میگه همگی اینها تندرو هستن، این بازی میانه رو و تندرو و اصولگرا و اینا و مطرح نیست برای دولت ایالات متحده. همگی تندرو هستن، منتها تعدادی مثل عراقچی و قالیباف و پزشکیان میفهمند که مملکت باید اقتصاد داشته باشه، اینها باید حقوق بدن، مردم باید دستشون به دهنشون برسه و از این منظر با آمریکا وارد تعامل میشن. عده دیگه که به سپاه وابسته هستن مثل امثال وحیدی، اونها متوجه نیستن، همگی تندروان، همگی آخرالزمانی فکر میکنن، همگی افراطی ان، منتها اونها متوجه مسائل اقتصادی هستن. نکته آخر که اضافه بکنم، بحث مذاکرات دور دوم اسلام آباد بعید به نظر میرسه، به این خاطر که بر اساس ویدیوهایی که منتشر شده کلیه اون منطقه‌ای که اینا تعبیه کرده بودن به لحاظ امنیتی برای دور دوم مذاکرات حصار کشیده بودن، نردهای آهنی کشیده بودن، تمامی اونها رو دولت پاکستان جمع آوری کرده. به این معنا که دیگه اون منطقه الان اصلا آمادگی انجام دور دوم مذاکرات رو فرداد نداره. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از داخل کاخ سفید. حین صحبت‌های سمیرا هم تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از هواپیمای پادشاه چارلز که همین لحظات پیش در پایگاه شکاری اندروز در حومه واشنگتن دی سی در مریلند به زمین نشست. البته اونجا نوشته فرودگاه دالاس که در نزدیکی همون واشنگتن دی سی هست. قرار هستش که در سفری 4 روزه پادشاه بریتانیا رسما از ایالات متحده دیدار بکنه. این سفر در زمان بسیار حساسی رخ میده، چون حتما در جریان هستید در همین آخر هفته در جریان ضیافت شام خبرنگاران کاخ سفید سوء قصدی به جان رئیس جمهوری آمریکا و هیئت همراهش شد که نگرانی‌ها رو در لندن هم بالا برد و گفتگوهای زیادی ظاهراً در طی آخر هفته بین واشنگتن و لندن در مورد وضعیت امنیتی در پایتخت آمریکا بود که آیا پادشاه بریتانیا به این سفر بر اساس برنامه قبلی بپردازه یا نه. همطور که می‌بینید هواپیمای ایرباس لحظات پیش در حومه واشنگتن دی سی به زمین نشست. رسانه‌ها در ایران میگن تیم نزدیک به سعید جلیلی و جبهه پایداری بیانیه حمایت 261 نماینده مجلس از تیم مذاکره کننده به ریاست محمد باقر قالیباف را امضا نکردند. این نماینده‌ها در بیانیه‌شون از تیم مذاکره کننده به ویژه قالیباف حمایت کردند و گفتند در دوره جدید جنگ دشمن به دنبال ایجاد شکاف بین کارگزاران نظام و مردمه. مریم معمار صادقی فعال سیاسی از مریلند و جمشید ورزگر روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. خانم معمار صادقی، به نظرتون این شکاف‌های احتمالی اونقدر هست که بتونه تغییر معناداری یا بحران معناداری در داخل نظام ایجاد کنه؟ با سلام و درود. این شکاف‌ها همون جوری که آقای روبیو و ترامپ به نظر میرسه که خوب میفهمن، شکاف‌های معنادار نیستن، برای اینکه بیشتر یه ویترین هست که جمهوری اسلامی سالهای سال درست کرده که از طریق اون ویترین بتونه مردم ایران و دنیا رو گول بزنه که ما یه عده‌ای هستیم اینجا که با ما راحت تر میشه کنار اومد، ما دنبال تغییر منصف برای جهان هستیم و الان جمهوری اسلامی چاره‌ای نداره به جز این که اینا رو بذاره جلوی ایالات متحده که سعی کنه که از گول بزنه دنیا رو، ولی فکر نمی کنم به جایی برسه از این راه. همون جوری که الان خانم قرایی داشتن میگفتن، دقیقاً اون چیزی که آمریکا میگه باید قبل از هر چیزی اتفاق بیفته، حل کردن مسئله هسته‌ای، یعنی اون اورانیومی که اونجا هنوز گیر کرده، جمهوری اسلامی میخواد بعد از همه چیز
قول بده که حل میکنه، یعنی جنگ کاملا تموم بشه، به چیزای دیگه برسن، بعد اون موقع مثلا جمهوری اسلامی میاد این اورانیوم رو میده به دست آمریکا. خب این یه گولیه هست و آمریکا به درستی اول میخواد که اورانیوم رو به دست خودش بگیره و بعد امتیاز بده به جمهوری اسلامی. آقای برزگر، بر خلاف گزارش‌هایی که از رسانه‌های متعدد بین‌المللی در مورد شکاف‌ها در داخل منتشر میشه، خودشون تا جای ممکن به نظر میرسه که یک انسجامی سعی میکنن که به بیرون منعکس بکنن. آیا به نظرتون این انعکاس واقعیت رو زمین رو هم نشون میده یا وضعیت خیلی خرابتر از اون چیزی است که در ظاهر نشون میده؟ با سلام به شما و خانم معمار صادقی و بینندگان شما. ببینید، جمهوری اسلامی در واقع، یا اون تیمی که فعلا با تیم متنوعی که رهبری جمهوری اسلامی رو در شرایط فعلی به دست دارن، از باقر قالیباف گرفته تا پزشکیان تا احمد وحیدی و ذوالقدر و محسن رضایی و مجموعی این تیم، در واقع در چند جبهه به طور همزمان مشغول جنگ هستند. یکی در جبهه آمریکا و اسرائیل هست که مهمترین مسئله غنیسازی اورانیوم و اون اورانیوم غنی شده با غلظت بالاست که آمریکا اصرار داره قبل از هر اقدامی، قبل از هر توافقی، در واقع اون موضوع حل و فصل بشه. البته مسائل دیگه هم هست، مثل برنامه‌های موشکی و پهپادی و همینطور حمایت از نیروهای نیابتی. جبهه دوم در داخل خود حکومت هست که هم در واقع طیف‌های مختلف، یا درست‌تر بگیم باندهای مختلف قدرت، به خاطر تضاد منافع، کمتر از لحاظ ایدئولوژیک، بیشتر از لحاظ منافع، و اینکه در خلأ ایجاد شده در پس از مرگ علی خامنه‌ای و رهبران لایه اول و دوم مثل حسین سلامی، مثل محمد پاکپور، مثل علی لاریجانی، علی شمخانی، در واقع پر کردن اون خلأ و در عین حال هوادارانی که وجود دارن. این اختلافات جدی است، علیرغم این که مثلا شما ببینید هم سعید جلیلی اومد همون توییتی رو زد که محمد باقر قالیباف زد، محسنی اژه‌ای زد، پزشکیان زدن در مورد اینکه ما متحد هستیم، انسجام داریم، ولی میبینید در بیانیه‌ای که نمایندگان امضا میکنن در مجلس شورای اسلامی، طرفداران سعید جلیلی اون بیانیه رو در دفاع از یا حمایت از قالیباف امضا نمیکنن، برای اینکه اساسا اون بیانیه نوعی حمله هست به همین هوادارانی که به گفته اونها جنگ روانی و رسانه‌ای علیه قالیباف راه انداختن. حیف طرفداران جمهوری اسلامی هم به هر حال پذیرش تسلیم و قانع کردن اونها به این امر هم یکی از معضلاتی است که در واقع این مذاکرات مانع هست برای جمهوری اسلامی. و نهایتاً جبهه سوم، جبهه رویارویی همیشگی و مستمر جمهوری اسلامی با مردم ایران هست، کما اینکه در خبرهای اختصاصی که ایران اینترنشنال پخش کرد خوندیم که جلسه‌ای در شورای عالی امنیت ملی به ریاست ذوالقدر برگزار شده که در اون در واقع هشدار داده شده نسبت به موج تازه اعتراضات به دلیل افزایش بیکاری، توقف تولید در کشور، گرانی غیر قابل مهار و وضعیت معیشتی بسیار دشواری که جنگ و محاصره اقتصادی، در واقع محاصره دریایی در کنار تحریم ها به وجود آوردن. بنابراین مجموعی از مسائل و جنگ همزمان در چند جبهه باعث شده که تصمیم گیری ها مدام به تعویق بیفته و جمهوری اسلامی در این حال سعی بکنه که این نقطه ضعف خودش، یعنی ناتوانی در تصمیم گیری و شکاف داخلی، رو به یک نقطه قوت تبدیل بکنه در مذاکرات. به چه معنا؟ به این معنا که زمان بخره، شاید فرجی حاصل بشه در این فاصله، مثلا اتفاقی در جهان رخ بده، تمرکز آمریکا روی ایران از بین بره و جمهوری اسلامی بتونه نفسی بکشه، ضمن اینکه محاصره دریایی داره نتایج خودش رو اندک اندک آشکار میکنه و جمهوری اسلامی میخواد که این وضعیت رو زودتر به پایان برسونه. اگر اجازه بدید میخوام بخشی از صحبت مهدی محمدی، مشاور رئیس مجلس در امور راهبردی، رو پخش کنم که گفته اگر محاصره دریایی از طریق مذاکره برطرف نشه، جمهوری اسلامی به زودی جنگ رو شروع میکنه.
ببینید یا آمریکایی ها ظرف به نظر من چند روز آینده تصمیم خواهند گرفت درباره ورود به کمپین نظامی جدید درباره ایران، یا اگر این اتفاق نیفته، اگر این وضعیت بخواد ادامه پیدا کنه و از طریق سیاسی حل و فصل نشه، ما ناچار خواهیم بود که محاصره رو به روش نظامی بشکنیم و این کار رو خواهیم کرد. امروز اگر شما بیانیه قرارگاه مرکزی خاتم الانبیا رو دیده باشید، اونجا هم به صراحت به این موضوع اشاره شده که یک زمان کمی وجود داره و اگر آمریکایی ها یک بار دیگه بخوان کاری رو که امروز صبح انجام دادن تو جلوگیری از ورود یکی از کشتی‌های فله‌بر ایرانی به بنادر ایران انجام بدن، اون وقت دیگه ما فرض رو بر این خواهیم گذاشت که گزینه‌های سیاسی دیگه به درد نمیخورند و باید اقدام دیگری کرد. به عبارتی تعبیر دقیق اینه که اگر لازم باشه، من ارزیابیم اینه که ظرف روزهای آینده، شاید هم مثلا یکی دو هفته آینده، ایران برای شکستن محاصره دریایی باید جنگ رو شروع بکنه. خب تصمیم به شروع جنگ تصمیم پیچیده‌ایه، تصمیم آسونی نیست، ولی راه دیگری وجود نداره. خانم معمار صادقی، شکی نیست که دو طرف دست به ماشه هستن، اما در درگیری‌های اخیر هیچ موقع جمهوری اسلامی نبوده که شروع کرده. آیا این بار که الان یک موقعیت بین زمین و هوا هست و با این محاصره در وضعیت بسیار دشواری هم تهران قرار گرفته، این حرفای او رو محتمل می‌بینید که قبل از آمریکا اتفاقا تهران دست به ماشه بشه؟ ببینین آقای فرزاد، به نظر من خیلی فرقی نداره. اگر جنگ دوباره شروع بشه، چیزی که مهمتر از هر چیزی هست، حالا از طرف آمریکا دوباره شروع بشه یا جمهوری اسلامی، مهمترین چیز اینجا اینه که آیا آمریکا، دولت ترامپ آمادگی این رو داره که جوری به جنگه که کلاً ایران عوض بشه، یعنی جمهوری اسلامی شکست داده بشه و یک گذار به وجود بیاد به یک حکومت دیگر که خب همه امیدواریم که حکومت دموکراتیک و آزاد باشه. اونجوری که من میبینم و خیلی تحلیلگران هم چپ هم راست در آمریکا میگن، ترامپ هیچ آمادگی برای همچین تغییر اساسی در ایران نداره متاسفانه. و در جنگ 12 روزه هم که با اسرائیل فوردو رو زدن، ترامپ بود که جلوی نتانیاهو رو گرفت، گفت نه دیگه بیشتر از این جلو نرو. به نظر میرسید که اسرائیل داشت یک سیاست رژیم چینج، تغییر نظام رو دنبال میکرد و ترامپ آمادگی اون رو نداشت. ترامپ رئیس جمهوری هستش که رأی خودش رو، محبوبیت خودش رو بر مبنای اینکه آمریکا دیگه اصلا نجنگه در خاورمیانه به وجود آورده و حفظ کرده. الان هم در زیر فشار سیاسی داخل آمریکا هست، به خاطر اینکه بالاخره قیمت نفت رفته بالا و شاید مهمتر از اون حتی این هستش که طرفدارانش، بیسش، اونایی که بیشتر از هر کسی دوستش دارن، اصلا راضی نیستن از اینکه یک جنگ دیگه در خاورمیانه باشه، ولی بدتر از اون جنگی باشه که بعدش آمریکا بخواد درگیر باشه و یک حکومت جدید رو مسئولیت بر عهده بگیره. یعنی اینجوری که به نظر میاد آمریکا قانع نشده که مردم ایران، یعنی ترامپ قانع نشده که مردم ایران، اپوزیسیون ایران آمادگی این رو دارن که کاملا از جمهوری اسلامی عبور بکنن. این مهمترین بنبستی هستش که سیاست آمریکا توش هست در مقابل جمهوری اسلامی. اگر آمریکا خیالش راحت بود که ما میتونیم کل این حکومت جمهوری اسلامی رو هر نوعش، خوبا به اصطلاح اصولگرا، اصلاح طلب، همه رو بذاریم کنار، رژیم چینج بشه و بعد از اون از جمهوری اسلامی دیگه کاملا گذار بکنیم به یک حکومت جدید. اگر ترامپ این خیال راحت رو داشت از این لحاظ، خب سیاستش هم در مقابل جمهوری اسلامی خیلی قوی تر بود. الان همون جوری که این همه آدم مهم جمهوری اسلامی رو کشتن، نمیذاشت عراقچی و قالیباف و اینا زنده بمونن. اینه که جمهوری اسلامی این رو حس میکنه که ترامپ حاضر نیست کل راهو بره تا ته بره و این بزرگترین نکته ضعف آمریکا متاسفانه الان اینه. آقای برزگر، چقدر این گزارش آکسیوس رو محتمل میبینید؟ همین الان هم بحران اقتصادی و انرژی زیاد هست. آقای ترامپ چه در داخل زیر فشار هست، چه از طرف متحدانش در منطقه خلیج فارس، به خصوص کشورهای مثل
کویت و بحرین و قطر که الان عملا با بسته شدن تنگه هرمز هیچ واردات و صادراتی نمیتونن انجام بدن. انتخابات میان دوره‌ای هم دیگه آرام آرام تبلیغات شروع میشه، چند ماهی بهش نمونده، فشارها زیاد هست. آیا محتمل میبینید که آقای ترامپ بپذیره که خیلی خب با یک توافق موقتی تنگه هرمز رو فعلا باز بکنیم، موضوع هسته‌ای رو بذاریم برای بعدتر؟ پیشبینی این که ترامپ چه تصمیمی میگیره و چه اقدامی انجام میده واقعا دشوار هست. در خود آمریکا هم به سختی در واقع میتوانن پیشبینی بکنن که او چه میکنه، به ویژه با اظهارات ضد و نقیضی که در این مسائل مطرح کرده. اما اگر خط مستمری رو که او پیموده در نظر بگیریم، تصور من این هستش که تا حدودی صحبت‌های خانم معمار صادقی رو میپذیرم، ولی به نظرم باید جنبه‌های دیگر رو هم در نظر گرفت. من فکر میکنم که خود دونالد ترامپ به خوبی آگاه هست از موقعیتی که در اون قرار گرفته. اگر جمهوری اسلامی به این شکل باقی بمونه و در واقع بتونه مدعی پیروزی بشه، این در غرب هم از طرف اروپاییایی که منتقد عملکرد ترامپ بودن، هم در خود آمریکا با توجه به رویکرد رسانه‌های اصلی در آمریکا به عنوان شکست برای ترامپ تلقی خواهد شد و واقعا دوران باقی مانده ریاست جمهوری او رو براش سخت خواهد کرد، به ویژه در مقابله با چین یا کشورهای دیگه. در حالی که پیروزی در مقابله با جمهوری اسلامی میتونه جایگاه او رو بسیار ارتقا ببخشه، کاری که 7 رئیس جمهوری قبلی او در 50 سال گذشته نتونستن انجام بدن. جایگاهی مثل ریگان برای او حداقل بین جمهوری خواهان به ارمغان بیاره. تصور من این هست ترامپ هرگز از اون چیزی که در همون فرمان اجرایی که 2-3 هفته بعد از ورودش به کاخ سفید مطرح کرد برای از سرگیری سیاست فشار حد اکثری در اونجا، اگر خاطرتون باشه 3 اصل عمده رو مطرح کرد که همین الان هم همون 3 تا بر روی میز هستن، یعنی غنیسازی صفر، برچیدن غنیسازی و برنامه هستی در معنای فعلیش، به محدود کردن برنامه موشکی و قطع حمایت از گروه‌های نیابتی. اینها همچنان بر سر میز هستند و فکر می‌کنم که تداوم محاصره هم این کار در واقع نشون داده که مصمم هست ترامپ این کار رو انجام بده. جمهوری اسلامی در واقع هر دو طرف در حال آزمودن صبر طرف مقابل هستند و اینکه تا چه اندازه تاب و توان داشته باشند. روشن هست که در این زمینه مثل باقی امور در تاب‌آوری جمهوری اسلامی و میزان تحمل جمهوری اسلامی کمتر خواهد بود. اینکه آیا بر اون چیزی که مشاور قالیباف گفت تحقق پیدا بکنه، دست به اقدام نظامی بزنن، شروع بکنن این کار رو، من فکر میکنم که حداقل جمهوری اسلامی تا آخرین لحظات ممکن از چنین کاری خودداری خواهد کرد. علیرغم همه فشارهایی که از شما اشاره کردید خانم معمار صادقی، از بحران انرژی، بالا رفتن قیمت نفت، مخالفت‌هایی که چه در آمریکا چه در بین دیگر متحدان آمریکا وجود داره و عملا باعث شده اونها نپیوندند، ولی فراموش نکنیم که کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس علیرغم مشکلاتی که باهاش مواجه هستن میدونن که بقای جمهوری اسلامی به این شکل خطر به مراتب بزرگتری هست و اونها فشاری که وارد میکنن این هست که تهدید جمهوری اسلامی رو به طور جدی و مؤثر حل بکنه. بنابراین تصور من این هستش که آقای ترامپ خیلی کوتاه نخواهد اومد، هرچند ممکنه که هدف اصلی اولیه او تغییر رژیم در جمهوری اسلامی نباشه، اما قطعا خواهان یک جمهوری اسلامی هست که در برابر آمریکا و در برابر او تسلیم شده باشه و شروطش رو بپذیره. من فکر نمی کنم از این شروط و از تسلیم شدن جمهوری اسلامی بخواد علیرغم محدودیت‌ها و موانع و فشارهایی که در غرب باهاش مواجه هست عقب نشینی بکنه. به قول خود آقای ترامپ خواهیم دید که چه خواهد شد. ممنونم از هر دوی شما. مریم معمار صادقی، فعال سیاسی از مریلند، و جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو. ساعتی پیش همزمان با نشست شورای امنیت سازمان ملل برای بررسی ایمنی و حفاظت از آبراها از جمله تنگه هرمز، بیانیه‌ای با پیشنهاد بحرین و حمایت بیش از 80 کشور علیه اقدامات جمهوری اسلامی صادر شد. وزیر خارجه بحرین در این نشست گفت رفتارهای تهران در تنگه هرمز اقتصاد جهانی را تهدید می‌کنه و سکوت جامعه بین‌المللی شاید به ادامه این روند منجر بشه.
امنیت کریدورهای دریانوردی همسو با منافع همگانه، بنابراین نباید که به صورت گزینشی با آنها برخورد بشه. بنابراین پادشاهی بحرین از جامعه جهانی تقاضا داره که عواقب جدی مسدود شدن تنگه هرمز به دست ایران رو بهش اذعان کنه. این مسدود شدن نقض قانون بین‌الملل هست و هدفش ایجاد دشواری و مشقت برای دیگر کشورهاست. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک با ماست. مریم، بحرین به شکلی پرچمدار این اعتراضات دیپلماتیک بوده در این هفته‌های اخیر علیه جمهوری اسلامی. به کجا رسیده کارهای اونها؟ چقدر حمایت بین‌المللی داره؟ خب بحرین یکی از اون کشورهای عربی هستش که در حال حاضر عضو غیر دائم شورای امنیت هست و در حال حاضر داره کاری رو انجام میده که کشورهای دیگه حاشیه خلیج فارس و منطقه نمیتونن در شورای امنیت حداقل انجام بدن و واقعا هم در 2 ماه گذشته بحرین به شدت فعال بوده، مخصوصا برای اون قطعنامه هایی رو که در مورد تنگه هرمز اینجا به شورا آورد که از اون قطعنامه ها که یکی در مورد محکومیت رفتار جمهوری اسلامی بود و همچنین حملاتی که به کشورهای حاشیه خلیج فارس جمهوری اسلامی انجام میداد، اون قطعنامه رو به تصویب رسوند. اما قطعنامه دوم میدونیم که توسط چین و روسیه وتو شد و حالا هم که بحرین این ماه رئیس شورای امنیت هست، این جلسه رو امروز برگزار کرده بود که جلسه‌ای با مقام‌های بلندپایه برگزار شد. وزرای خارجه کشورها در اون شرکت داشتن و خود دبیر کل سازمان ملل آنتونیو گوترش. جلسه‌ای که امروز برگزار شد درباره تنگه هرمز بیشتر متمرکز بود بر پیامدهای جهانی اختلال در این آبراه حیاتی و ضرورت برای بازگشایی فوریش. مثلا دبیر کل سازمان ملل آنتونیو گوترش این نشست رو شرکت کرد و در سخنرانی خودش هشدار داد که آبراهای جهان در حال حاضر به صحنه‌ای برای آزمون بین‌المللی تبدیل شدن. مخصوصا اشاره میکنه غیر مستقیم به اینکه چطور 5 عضو دائم شورای امنیت چین، فرانسه، روسیه، بریتانیا و آمریکا نمیتونن با هم به توافق برسن، به اجماع برسن که یک قطعنامه‌ای رو تصویب بکنن که بتونن یک اقدام عملی رو برای تنگه هرمز انجام بدن. مخصوصا آنتونیو گوترش هشدار میده که امنیت انرژی، زنجیره‌های تامین و حتی امنیت غذایی جهانی در حال حاضر تهدید شده به خاطر بسته شدن تنگه هرمز و میگه که همچنین عبور ایمن و بدون مانع از این تنگه یک ضرورت اقتصادی و انسانی. اکثر کسانی که در این جلسه سخنرانی کردن از جمله وزیر خارجه بحرین به این نکته تاکید دارن که این بحران دیگه محدود به منطقه خاورمیانه نیست و با افزایش هزینه‌های حمل و نقل و بیمه شوک‌های بسیار جدی به بازارهای انرژی و تجارت جهانی وارد شده و به همین دلیل میخوان که این بنبست در شورای امنیت هرچه زودتر برطرف بشه، هماهنگی بیشتری صورت بگیره و تنگه هرمز هرچه زودتر باز بشه و کشورها در مقابل جمهوری اسلامی ایستادگی بکنن که نتونه یک آبراه جهانی رو که انقدر مهم هست رو کاملا در اون اختلال ایجاد بکنه. در واقع در این جلسه یکی از سخنرانی‌هایی که مورد توجه بود نماینده ایالات متحده آمریکا بود که در این نشست گفت که جمهوری اسلامی از تنگه هرمز به عنوان اهرم فشار استفاده میکنه و مایک والتز گفت که واشنگتن اجازه چنین اقدامی رو نخواهد داد و این رفتار جمهوری اسلامی رو نخواهد پذیرفت. با هم بشنویم بخشی از حرفای نماینده آمریکا رو در جلسه شورای امنیت. هم که روی بحث مینگذاری در دریا متمرکز بشم. یک اقدام بی‌تمایز که شما در آبراهای بین‌المللی مینگذاری میکنید، این ایران رو تبدیل میکنه به یک تبهکار بین‌المللی. اینها دزدان دریایی تنگا هستند. تهران به این جنایات اعتراف و اذعان کرده و اما از سوی دیگر انقدر بی‌کفایتی که مدعی است که نمیدونه اصلا این مینها کجا هستند. خوشبختانه نیروی نظامی آمریکا وارد عمل شده تا این مینها رو پاکسازی کنه، حذف کنه و حالا زمان اون رسیده که ائتلافی از کشورها و شرکای همرأی و همسو پا پیش بگذارند و کمک کنند.
فرداد، همزمان با اینکه خیلی از کشورها با این وضعیت شورای امنیت بسیار عصبانی هستند، خیلی ها از نمایندگانی که ما باشون صحبت میکنیم نگران هستن. قیمت انرژی به شدت افزایش پیدا کرده، کشورهاشون وضعیت اقتصادیشون در حالت خوبی نیست و همچنین صدها کشتی در تنگه هرمز متوقف مونده و منتظر این هستن که یک دستور کار عملی رو از جامعه جهانی، از سازمان ملل درباره تنگه هرمز ببینن، چنانچه که میبینن نه مذاکره به جایی میرسه، نه هشدار به جایی میرسه، نه جنگ به جایی میرسه و میخوان که در واقع یک اقدام عملی انجام بشه. در مقابل نمایندگان روسیه و چین مسئولیت وضعیت کنونی در تنگه هرمز رو در واقع متوجه آمریکا میدونن و میگن که این آمریکا و اسرائیل بودن که یک جنگ غیرقانونی به گفته اونها علیه ایران آغاز کردن و به همین دلیل هست که وضعیت در تنگه هرمز اینیه که ما امروز میبینیم. حالا همزمان با این فشارها ما فشار دیپلماتیک رو هم شاهد هستیم. میبینیم که 80 کشور، بیش از 80 کشور از بیانیه بحرین حمایت میکنن برای محکومیت جمهوری اسلامی و میخوان به این فشارهای دیپلماتیک در روزها و هفته‌های آینده هم ادامه بدن. فرداد. ممنونم از تو. مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. معاون حزب محافظه‌کار کانادا در مصاحبه اختصاصی با ایران اینترنشنال گفته موضع دولت کانادا در قبال جمهوری اسلامی با آنچه در پشت درهای بسته اتفاق میفته متفاوته. ملیسا لنتسمن به خبرنگار ما مهسا مرتضوی گفته ایرانیان در کانادا با تجمعات صدها هزار نفری نادیده گرفته شدن توسط دولت کانادا رو غیر ممکن کردند. کانادا موضع واحدی در قبال ایران نداشته است. وقتی دوربین‌ها روشن هستند حرف‌های تند می‌شنوید، اما وقتی به ظاهر پشت درهای بسته در سازمان ملل هستید سکوت مطلق حکم فرماست. این سکوت در برابر کسی است که ما او را به عنوان حامی تروریسم لیست کرده ایم. این سکوت در برابر میلیون‌ها مرد، زن و کودکی است که برای آزادی در ایران می‌جنگند. وقتی در سازمان ملل سکوت می‌کنید و اجازه می‌دهید ایران نقش‌های رهبری در زمینه حقوق زنان و مبارزه با تروریسم را بر عهده بگیرد، در واقع به آنها رأی داده اید و دولت نباید چیزی غیر از این به مردم کانادا بگوید. این موضوع بدتر از جهل است. این یک تایید ضمنی و چراغ سبز مخفیانه همگام با جهانی است که به مردم ایران پشت کرده است. شما نمی توانید بدون داشتن شریکی برای صلح مذاکره کنید. شما باید ایران را در هر مجمعی در جهان که اهمیت دارد و به ویژه در سازمان ملل منزوی کنید. آنها نباید مسئولیت‌هایی در حوزه حقوق زنان یا مبارزه با تروریسم داشته باشند. آنها بی‌ثبات کننده ترین نیرو در منطقه و از جمله مخرب ترین نیروها در جهان هستند. کانادا باید این را تشخیص دهد و صدای خود را نه تنها برای مردم ایران بلکه برای مردم همینجا در کانادا که از آن رژیم گریختند و اکنون در خاک ما هدف همان رژیم قرار گرفته‌اند به شکلی رسا بلند کند. ببینید، من فکر می‌کنم ما به عنوان اپوزیسیون رسمی از هر فرصتی برای مطرح کردن این موضوع استفاده خواهیم کرد، چرا که اگر به آزادی، دموکراسی و حاکمیت قانون در کانادا باور دارید، باید در هر جای دیگری هم به آن باور داشته باشید و از صدای خود استفاده کنید. ما همچنین به شدت بر جامعه ایرانیان در اینجا تکیه خواهیم کرد. کسانی که از نظر رساندن صدای خود باور نکردنی بودند، به خیابان‌ها آمدند و با راهپیمایی‌های صدها هزار نفری نادیده گرفتن این وضعیت را برای دولت دشوار کردند و اجازه ندادند دولت یک بام و دو هوا عمل کند، یعنی دقیقاً همان کاری که اکنون انجام می‌دهند و حالا همه متوجه آن شدند. به مسیرتان ادامه دهید. ما همچنان در کنار شما خواهیم بود. برای شما دعا می‌کنیم و می‌دانیم که روزی ایرانی آزاد خواهیم داشت، همان گونه که زمانی در یکی از بزرگترین تمدن‌های روی زمین شناخته شده بود. the freedom that was once known in one of the greatest civilizations. صحبت‌های ملیسا لنتسمن معاون حزب محافظه‌کار کانادا رو میشنیدید در گفتگو با خبرنگارمون مهسا مرتضوی. رئیس جمهوری فرانسه ساعتی پیش گفت به زودی با مقامات جمهوری اسلامی درباره لزوم بازگشایی تنگه هرمز صحبت میکنه. امانوئل مکرون در این حال گفت جامعه جهانی برای نشان دادن اهمیت باز شدن زودتر این آبراه ائتلاف تشکیل داده. در همین حال صدراعظم آلمان گفته وضعیت جنگ بین آمریکا و جمهوری اسلامی خیلی پیچیده شده و هزینه‌های زیادی برای اروپا داشته. فریدریش مرتز با اشاره به روند گفتگوهای تهران و واشنگتن
میگه جمهوری اسلامی به ویژه مقامات سپاه آمریکا رو با این نوع مذاکرات تحقیر کردن. همکارم علی حسنپور از برلین همراه ماست. علی، مشخص هستش که اروپایی‌ها چه مکانیزمی، چه راهکاری، چه دیپلماسی رو میخوان به خرج بدن برای باز شدن تنگه هرمز؟ خب فرداد، آنچه در میشه گفت مواضع اخیر کشورهای اروپایی دیده میشه مجموعه‌ای از تحرکات سیاسی، دیپلماتیک و اقتصادی هست که همزمان در حال شکل‌گیریه و نشون میده که این بحران دیگه صرفاً یک درگیری منطقه‌ای تلقی نمیشه. خب در سطح سیاسی فریدریش مرتز صدراعظم آلمان با لحنی صریح از نحوه مدیریت این جنگ از سوی ایالات متحده انتقاد کرد و گفتش که در حال حاضر مشخص نیستش که آمریکا چه استراتژی خروجی رو دنبال میکنه و تاکید کرد که ایالات متحده بدون هر گونه راهبردی وارد این جنگ شد. مرتز همچنین با اشاره به روند مذاکرات گفتش که ایرانی ها بسیار ماهرانه مذاکره میکنن یا حتی بسیار ماهرانه از مذاکرات خودداری میکنن و در همین چارچوب هم هشدار داد که حالا کل ملت آمریکا توسط رهبری جمهوری اسلامی به ویژه در واقع توسط سپاه پاسداران در حال تحقیر شدن هستش. مرتز در عین حال اما خب تاکید کرد که این جنگ تاثیرات مستقیمی بر عملکرد اقتصادی آلمان داره و از پول مالیات دهندگان و در واقع توان اقتصادی کشور داره هزینه میگیره و همچنین به وضعیت تنگه هرمز مثلا اشاره کرد و گفتش که به احتمال در واقع مینگذاری اشاره کرد و تاکید کرد که اروپا به ویژه آلمان پیشنهاد داده برای بازگشایی این مسیر کشتی‌های مینروب آلمانی رو به منطقه اعزام بکنه، البته به این شرط که خب درگیری‌ها متوقف بشه. اما خب در کنار این مواضع تند امروز مرتز می‌بینیم تحرکات دیپلماتیک هم در جریان هست. مثلا وزیر امور خارجه آلمان یوهان وادفول در پی پیامدهای این جنگ به نیویورک سفر کرد تا در نشست شورای امنیت سازمان ملل در خصوص امنیت دریایی و وضعیت مسیرهای حیاتی کشتیرانی صحبت بکنه. در آخر بگم در سطح اتحادیه اروپا هم مواضع مشابهی دیده میشه. مثلا فوندرلاین رئیس کمیسیون اروپا اعلام کرده که لغو تحریم‌ها علیه جمهوری اسلامی در شرایط کنونی زود هنگام هست و تاکید میکنه که این تحریم‌ها به دلیل رفتار حکومت ایران وضع شده و باید باقی بمونه. ممنونم از تو. علی حسنپور همکارم از برلین با ما. وزارت کشور بحرین اعلام کرده تابعیت 69 نفر رو به خاطر حمایت از حملات اخیر جمهوری اسلامی لغو کرده. در این اطلاعیه آمده این افراد به اتهام حمایت از حملات صورت گرفته از سوی جمهوری اسلامی علیه اهداف منطقه‌ای تابعیتشون را از دست دادن. در این بیانیه آمده این 69 نفر که شامل افراد متهم و اعضای خانواده‌شون میشه همگی اصالت غیر بحرینی دارن. علی صدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت به ما پیوسته. آقای صدزاده، در بین این کشورهای حاشیه خلیج فارس بحرین پیچیدگی‌های شاید بیشتری داره چون جمعیت قابل توجه شیعه داره و بعضی از اونها خب سمپاتی هم دارن با جمهوری اسلامی. کاملا درسته و میگه که بعضی از این آدم‌ها پول گرفتن از جمهوری اسلامی، بعضیشون حتی خارج بودن تحت آموزش قرار گرفتن از جانب سپاه پاسداران. بعضی از اینها کسانی هستند که اطلاعات دادن به جمهوری اسلامی، بعضیشون هم کسایی هستند که مثل کسایی که در امارات دیدیم یا مسئله که در ایران مطرحه، تصاویر فرستادن برای کانال های خارجی. مجموع اینها 69 نفر میشه، یعنی با اعضای خانوادهشون در جمع. اسمشون هم توی روزنامه ها هست، منتشر شده. کلمه عجم به کار میبرن و تکه میکنن که اینها اصالت بحرینی ندارن. ظاهرا از خانواده هایی میان که جد اینها، پدران اینها، پدر بزرگ های اینا احتمالاً از ایران به اونجا مهاجرت کردن. دقیق نمیشه گفت، ولی این به اصطلاح لحن گزارشدهی در روزنامه است و این چیز، یعنی لغو تابعیت یا برداشتن حق شهروندی،
چیز تازه‌ای نیست. قبلا هم در مورد 20 نفر این کار رو انجام دادن که معتقد بودن با حزب الله لبنان در تماس بودن. در کویت در سال گذشته حدود 5000 نفر ازشون سلب تابعیت شد و این روندی است که در خیلی از این کشورهای خلیج فارس به کار گرفته میشه و سلب تابعیت هم به این معناست که در وهله اول از تمام، بعضی از اینها معذرت خواهم در زندان بودن، دستگیر شده بودن، بعدشون اصلا دستگیر نشده بودن. سلب تابعیت به معنای اینه که اینا از تمام خدمات اجتماعی و دولتی محروم میشن، احتمالاً بچه هاشون حتی به مدرسه نمیتونن برن و زندگی در اونجا تقریباً بدون هیچ گونه پشتیبانی دولتی و عمومی باید انجام بگیره. در قدم دوم احتمال داره که از مملکت هم اخراجشون بکنه. آقای صدزاده، فقط هم بحرین نیست، کویت هم هست. شما اشاره کردی بعضی کشورهای دیگه هم اقدامات مشابهی کردن. به نظر میاد که خیلی از این کشورهای به خصوص حاشیه خلیج فارس شهروندی رو نه به عنوان یک حق بلکه به عنوان یک امتیاز میبینن. فقط هم موضوع شهروندی نیست، میدونم که به هر حال اونها خب زیر فشارهای بسیار سنگینی از سمت جمهوری اسلامی بودن، اما مواردی هم بوده از بازداشت روزنامه‌نگاران تا کسانی که فقط عکس گرفتن از ساختمان‌های آسیب دیده که نگرانی‌های زیادی رو در مورد وضعیت حقوق بشری هم در این کشورها به وجود آورده. کاملا درسته. به همین علت هست که هم یک سازمان حقوق بشری در دانمارک که البته از طریق یک خانمی اداره میشه که خودش اصالت بحرینی ادامه داره، گفته که این کارها فقط از طریق آل خلیفه انجام میره که میخواد تسلطش رو بر بحرین بیشتر کنه. یک انجمن وکلایی که در لندن سکونت دارن، اونها اعتراض کردن که این کار غیر انسانی ها هست. بعضیاشون گفتن که همطور که شما گفتید شهروندی حق، نه اینکه امتیازی داده میشه و تابعیت رو به این سادگی نباید بشه لغو کرد، ولی ظاهرا در قانون اساسی بحرین بندی هست که این مسئله رو پیش بینی کرده. ولی همطور که شما گفتید در خیلی از کشورهای خلیج فارس، چون به هر حال اونجا مسئله اقتصادی در مقایسه با دیگر کشورهای اطراف بهتره، شهروندی رو به صورت یک امتیاز میدن و هر زمان هم ممکن است پس بگیرن و برای این کار هم همونطور که گفتم قبلا پیشبینی های حقوقی هم کردن. ولی طرفداران به اصطلاح حقوق بشر و حقوق شهروندی میگن با مسئله شهروندی بایستی نه به عنوان ابزار استفاده کرد و که بشه به سادگی پس گرفت. اشاره میکنن پس کنید به اروپا وقتی شما شهروندی میگیرید دیگه به این سادگی ازتون نمیتونن پس بگیرن، تبدیل میشید به یک شهروند. فرض کنید در مورد من یا در مورد شما تبدیل میشه یه شهروند آلمانی یا انگلیسی یا فرانسوی و دارای تمام حقوقی هستید که یک فرانسوی داره یا یک آلمانی داره و همطور که از دولت آلمان از هیچ آلمانی نمیتونه سلب تابعیت بکنه، از من هم نمیتونه بکنه، مگر اینکه من دست به کارهای عجیبی بزنم. تازه اون هم دولت آلمان باید بره در دادگاه شکایت بکنه علیه من تا بتونه اصولا چه این کاری انجام بکنه، ولی براش میسر نیست. ممنونم از شما علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما. قبل از خداحافظی فرصت کوتاهی داریم تا به واشنگتن بریم. وزارت دادگستری آمریکا کنفرانس مطبوعاتی رو تا لحظات دیگه قرار شروع بکنه که همین الان شروع شده. همونطور که می‌بینید کش پاتل رئیس FBI و دادستان کل هم پشت سر او هستند. در ارتباط با تیراندازی روز شام ضیافت شام خبرنگاران کاخ سفید قرار جزئیات بیشتری بدن، ولی فرصت ما متاسفانه همینجا به پایان میرسه. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ببینید.